یکی از بیماری هایی که نه نشانه و نه علامت دارد، اما می توانند شما را بسیار تأثیر جدی و منفی برسانند و آن هم باشد نام دارد این بیماری عادی شدن نعمت ها و یا ناسپاسی و سپاسگزار نبودن از نعمت های داشته. این بیماری عزیزان 4 نمود می شود. یکم، به همین آنچه که شما در زندگی دارید سپاسگزار نیستید و یا ناشکری میکنید. دوم، وقتی که از کار به خانه برمیگردید خانواده و پیوندان را در حال خوشحالی و خوشنودی و سلامتی در میابید، اما بار هم سپاسگزاری و شکر نمیگویید. سوم، وقتی که بازار می روید و همان اشیای ضروری خانواده را خریداری میکنید و در آن هنگام هم بار سپاسگزاری نمی کنید که گویا آن همه دارایی خودی شما بود که شما اشیای خانواده و چیزهای ضروری خانواده را خرید کرده اید. و چهارم عزیزان، وقتی که صبح از خواب بیدار می شوید شما صحت و بردم و سالم هستید، اما بار هم سپاسگزاری نمی کنید. ببینید که نظامی گنجوی چی زیبا می گویند: گر بر تن من زبان شود هر موی، یک شکری تو از 1000 نتوانم کرد. و قانون جذب آن را به ما می آموزاند که آنچه که داریم سپاسگزار باشیم تا اینکه با ما بمانند و آنچه نداریم و در رویا میپروریم و یا آرزو میکنیم که داشته باشیم و آن هم سپاسگزار باشد تا اینکه وارد زندگی شما شوند. و عامل اساسی رنج این سپاسگزار نبودن از داشته ها و سپاسگزار نبودن از سلامتی و خوشحالی خود و نزدیکان و پیوندان است. خوشحال و خوشروز بماند.